سلام خدمت دوستان و همکاران گرامی. یه تقریبا یه روش از روش‌های کار سنتی رو میخوام براتون بذارم. این وقتی پیچای گیرگیر میبره، این پیچا نیستش، ببین برید از اینجا. اینا وقتی میبره ما میتونیم اینا ببریم یه مهره دیگه زیرش توش بدیم یا اینا باز کنیم به تراشکار قلابیز کنه. اونم که این شیشه اون موقع باید هشت بزن سوراخشه نازل میشه. اینو باز کردنش ما با این طرفم باز میکنیم. حالا براتون انجام میدم، اگه خوشتون اومد به دردتون خود استفاده کنید. اینا با مفتول و توش قشنگ میگم سر اینا فقط نقطه خود پیچا قشنگ سرخش میکنم. فقط حواستون باشه جوشکاری به لبه ها نزنید، خود پیچا فقط توش کنید. اینا که جوش کردی بعدم بیاریم و دوربین رو بیاریم و ببین این مهره رو قشنگ داغ میکنی، سرخش میکنی. مهره رو داغ کردی از بالا سیم مفتول کم کردیم و اینا حرارت میدی. بازی میکنی باش، بازی میکنی. ببین دل کرد خودشه. بگیر اینجا اینم پیش به این صورت باز شد. هم رزمون سالمون همین پیچم جای پیچمون خراب میشه. انشالله که به دردتون بخوره. بفرست برای دوستای صافباد. آقا لایک کن، کامنت کن. هم نشستی رو موبایل داری نگاه میکنی، آقا بزن.